خب سلام. امیدوارم که خوب باشید. همونطور که می‌بینید متفاوت ویدیو این هفته. داستان داره، حالا براتون تعریف می‌کنم. یه موضوعی چند وقتی ذهن منو به شدت درگیر خودش کرده و خیلی دارم می‌خوام دربارش محتوایی بسازیم توی مینیمالیسم شو، ولی موفق نمیشیم چون چیزی که ذهن منو به شدت درگیر کرده و می‌خوام دربارش چیز به خصوص و ویژه‌ای بنویسم ولی موفق نمیشم، به خاطر اینکه دنبال کلمات مناسبم، به خاطر اینکه دنبال ارائه مناسبم، خیلی مواظبم که از کلمات نامناسبی یهو استفاده نشه توش و لحن و گفتار درست باشه و از این داستانا. و یه جورایی این منو درگیر یه مدل کمالگرایی کرده درباره این موضوع و همینم باعث شده که تا الان موفق نشده باشم که محتوای این برنامه رو بنویسم. همین چند دقیقه پیش با فرناز داشتیم راجع به همین موضوع صحبت می‌کردیم و فرناز پیشنهادی داشت این بود که برو همینو الان اصلا نمیخواد چیزی بچینیم دوربین و اینا، برو سریع همینا رو بگو، همینو شروع کن، شاید همینجوری باید باشه. به این علت که این موضوعیه که ممکنه سوء برداشتایی ازش بشه و برای همین هم هست که من خیلی حساسیت داشتم روش. شاید هم نشه، نمیدونم، بعضی وقت هست که من الکی سر یه سری چیز حساسیت نشون میدم، ولی خب موضوعیه که هممون تقریبا درگیرشیم. اینجوری نیست که یه عده‌ای باشن یا من گله‌ای از یک عده‌ای داشته باشم و بیام بگم که چرا همه اینجوریان، چرا نه. بیشتر که وارد این موضوع شدم دیدم که خودم هم درگیر این موضوع هستم و یه چیز همه‌گیری شده و متاسفانه موجه شده این داستان، یه جوری توجیه پذیر هم شده. حالا میگم بهتون داستان بی‌حوصلگی و کم طاقتی انسان امروزیه، بهتر اینجوری بگم. چه اتفاقی داره میفته؟ اینجا همه چی ردا هست، الان دارم با شما حرف میزنم و ممکنه که چیزایی بگم که شاید خوب نباشه، نمیدونم، شاید ممکن باشه بر بخوره به کسی یا از این داستانا، نمیدونم، ولی خب اینو بپذیریم با هم دیگه، چون منم منتظرم که صحبت شما رو دربارش بشنوم، چون فکر میکنم که یه چیز یه طرفی نیست، چیزی که همگیمون گفتم درگیرش شدیم و باید بیایم ببینیم که آقا داستان چیه، چه اتفاقی افتاده که به این اندازه ما تبدیل شدیم به آدمایی که تحمل مثلا چند ثانیه حتی درگیر شدن با یه موضوع رو نداریم و اینو توجیه هم میکنیم، برای خودمون موجه هم میدونیم اتفاقی که افتاده. یعنی اصلا عمق فاجعه اینجاست. داستان فاجعه اینجا اتفاق میفته که ما اینو موجهش داریم جلوه میدیم. توی این زمانه دیگه کی حوصله داره کتاب 1000 صفحه‌ای بخونه؟ توی این دور زمانه دیگه کی حوصله داره؟ هوش مصنوعی هست دیگه، میرم اونجا همه چی اونجا هست. و جالب اینجاست بیشتر ماهایی که همین توجیه داریم نسبت به اون بی‌حوصلگی و بی‌طاقتی و کمکاری خودمون، از همون هوش مصنوعی وقتی میریم یه چیزی میپرسیم و یه چیزی بهمون میگه، باز سر اون هوش مصنوعی هم قور میزنیم که کوتاه‌تر بگو. یعنی حتی کوتاه‌تر از اونم میخوایم داشته باشیم. این یه بخشش جالبه، خوبه. اون بخش مثبتش خب مشخصاً سیو کردن زمانه و این داستان خب زمان تلاست و این صحبت ها. ولی بحث اینجاست که آیا داره به جای دارکی نمیره؟ این موضوع تاریک تر نمیشه رفته این داستان به نظرتون؟ حدود یک سال و نیم پیش بود فکر میکنم که میگفتن یه ویدیو توی اینستاگرام یا توی یوتیوب یا توی هر جایی 8 ثانیه فرصت داره که مخاطب رو جذب خودش بکنه. طی این یک سال و نیم اخیر اتفاقی که افتاده الان اینجوری شده که طی 3 ثانیه فکر میکنم تو باید مخاطب رو جذب خودت بکنی. اگه نکردی محکومی به دیده نشدن و نابودی و عقب موندگی و این داستانا. نمیدونم، میگم یه بخشش خیلی خوبه، یه بخشش خیلی جذابه، ولی یه بخش عظیمیش ترسناکه. اونم به خاطر اینکه به یه جایی رسونده ما رو این موضوع، به یه نقطه‌ای رسیدیم الان ما با این طرز تفکر که هستن کسایی که میان اینا رب مینیمالیسم هم میدن. شما خب داریم راجع به مینیمالیسم اینجا صحبت میکنیم و میگیم که همه چی باید کم باشه و فلان باشه و ایزار. این مسئله مدرنیته که قاطی این موضوع شده هم باز دوباره ترسناکه. یعنی سوء استفاده هایی که از یه سری مفاهیم داره میشه، اینم باز
داستان تاریک‌ترش میکنه و پیچیده‌اش میکنه. میدونید این که ما بیایم بگیم که آقا همه چی باید مینیمال باشه، اضافات حذف بشه، دلیل بر این نیست که همه چی باید کوتاه باشه. یعنی به این معنی نیست که، اشتباه گفتم، به این معنی نیست که همه چی باید کوچیک باشه، کوتاه باشه، سریع حرفتو بزنی بری. هایکوهایی که مثلا توی چندین قرن پیش گفته می شدن هم با وجود اینکه یک دو خط سه خط بودن، مفهوم توش بوده. یعنی اگر هم در اون لحظه داشته تولید می شده و مثلا به اصطلاح فکر نمی کرده طرف راجبش و یه اتفاقی در لحظه می افتاده و اونو تبدیل به یه هایکوی مثلا می کرده یه شاعر، در واقع هایکو نویس، بماند که این در وجودش خب بوده، جریان داشته، این اونجا داشته زندگی میکرده، اصلا رشدش اون شکلی بوده، نیازی اصلا به فکر کردن نداشته، اصلا تو وجودش بوده، احساس میکرده، مینوشته، ولی فکر پشتش بوده. خب یه تاریخی پشتش بوده، یه داستانی پشتش بوده. و وقتی تو 3 خط مثلا هایکو میخونی، یهو مغزت میگه چقدر خفن، چقدر باحال، هی هزاران تصویر میاد به ذهنت. حتی میخوام بگم همچین چیزی هم وقتی هست و اینقدر کوتاهه، همینقدر یعنی به اندازه اون، چجوری بهتون میگم، درسته که کوتاهه، کمه، خب، ولی پر از مفهوم توش، مدرنیته و مینیمال بودن و کوتاه بودن و کمینه گرایی و ساده گرایی. و این معنی نیست که همه چی رو قطع کنیم و بگیم که نه این دیگه زیادیه فلانه. تحملمون پایین اومده به شدت و این به نظر من از یه جایی به بعد داره آزاردهنده میشه. اون جایی که ما وقتی نوبت به رشدمون میرسه، میخوایم یه تغییر بکنیم، میخوایم بگیم که مثلا من میخوام فلان عادت رو تو زندگیم ترک کنم، فلان عادت ناپسندو. مثال مستقیم بهتون میذارم. مثلا ما یه ویدیو درست کردیم درباره ترک سیگار دیگه، یه کتاب توش معرفی کردیم. هستن آدمایی که میگن او کی میخواد کتاب بخونه آجی، چه خبره فلانو میذاره. تو کتاب رو میخونی بعد دیگه سیگار نمیکشی، تموم میشه و انقدر کم حوصله شدی که حتی این کار رو هم نمی کنی برای خودت، خوندن یک کتاب مثلا 200 صفحه‌ای. اینه منظورم از اون داستان زیادی شدن این مفهوم سرعت و فلان و این بی‌حوصلگیه. انگار که دیگه داره از یه حدی گذشته و این بده، اشتباهه به نظر میرسه. مثلا به یکی میگی بیا این کارو بکن که مثلا فلان چیزو به دست بیاری، اولین چیزی که میگه او یعنی چی؟ که این اتفاق افتاده؟ قطعا که خب بله یه زمانی بوده، یک پروسه‌ای طی شده، سالها به هر حال طی شده تا رسیده به این نقطه و میدونیم که چجوری این اتفاق افتاده. این نوع پرسیدن من به این معنیه که چرا دیگه، میدونی یه حالت یه گله‌ای از خودمونه انگار که چی شد، کجا، چطوری. یه لحظه من ببخشید اینو چک کنم صدا قطع نشده باشه. آره نمیدونم. به هر صورت درباره این موضوع خیلی دوست دارم که نظراتتون رو بدونم و خیلی دوست دارم که یه ذره بازتر بتونم به قضیه نگاه کنم. آمار خودتون میدونید، همه این آمارا هستن، میدونید که آمار مطالعه چقدر پایینه، آمار افراد موفق چقدر پایینه. اصلا تعریف ما از موفقیت و اینا دیگه اصلا بماند، نمیخوایم وارد اونا بشیم، ولی اینکه چقدر این عجله کردنه، اینکه چقدر این کم تحملی و کم طاقتی و بی‌حوصلگی روی عدم موفق شدن ما توی کارامون تاثیر داره، اینا بماند که قطعا خودتون بهتر میدونید. شما تنها کاری که باید برای مثلا همون مثال ترک سیگار بکنید اینه که یه کتاب بخونید. این کم حوصلگی و کم طاقتی و عجله داشتنه به شما کمک نمیکنه که چون عجله داری سریع به هدفتون برسید. اتفاقا جلوتون میگیره، چون عجله دارید نمیرسید به هدفه، به اون چیزی که میخواید اصلا نمیرسید. ایناشه که ذهن منو درگیر کرده، ایناشه که
یه عده‌ای میان میگن که راجع به خودمون بگم شما راجع مینیمالیسم حرف میزنید ولی اصلا مینیمال نیستید، ویدیوهاتون طولانیه مثلا. یعنی چی؟ اصلا اشتباه فهمیدیم یه سری چیزا رو. این که من بیام مثلا بگم که آقا شما وقتی میخوای مثلا یه سری مثلا یه روش پاکسازی بهت معرفی میکنیم، میگیم که باید بری این کارو بکنی، اون کارو بکنی، اینجوری بکنی، اونجوری برداری، اونجوری مثلا فلان جعبه رو بیاری، مثلا روش 4 جعبه رو، هر 4 تا جعبه یه چیزی روش نوشته میشه و یه پروسه‌ای داره و فلان و اینا. این خود این تعریف کردن این حداقل 5 دقیقه طول میکشه. بعدش من بیام به شما بگم که آقا خب این روش یه سری نکات هم داره. خب مهمه کسی که تا هیچ مواجهه‌ای نداشته باید بدونه، وقتی میره گیر میکنه یهو میبینه الان چیکار کنم، اینا که این همه گفتن چرا اینو نگفتن؟ خب باید بیاد دوباره از ما بپرسه. یه سری نکات هم داره. تو میای یه سری نکات هم میگی، مثلا میای میگی که اوکی شما وقتی با یه چالش اینجوری مواجه شدی این کارو بکنی بهتره، میتونه سرعتتو بیشتر کنه، کمکت کنه که پیش بری توی این داستانه. بعدش میای مثلا میگی که فلان چالش ها رو هم داره، اگه اونجا گیر کردی میتونی بری از فلان روش کمک بگیری، اصلا اینو ولش کن، برو یه جا. رسیدن به اون سادگی، رسیدن به اون نقطه‌ای که برای ما آرامش قرار بیاره، کمترین زمانش، کمترین چیزی که توی یک مثلا روش پاکسازی که ما مثلا معرفی میکنیم، کمترین زمانش 10 دقیقه رو دیدن فقط اون ویدیوه. و شما باید بری مثلا 1 ماه 2 ماه 3 ماه اون روش رو انجام بدی، پروسه داره تا طی مثلا چند سال برسی به اون خلوتیه که میخوای. این مثاله ها. مثلا من آدم تو مستند مینیمالیستا بود یا تو کتابشون بود یادم نیست، میگفت که فکر کنم 2-3 سال 4 سال اینا فکر کنم یه همچین پروسه طول کشیده بوده که تا اینا همه اون پروسه مینیمالیست شدن رو طی کنن و برسن به اون نقطه‌ای که الان هستن. و هنوز هم دارن برنامه میسازن، هنوز هم دارن اون پروسه رو طی میکنن. میدونید؟ باز میگم یه مثال ها. توی هر حوزه‌ای، توی هر زمینه‌ای، کسی که حوصله نداره 2 خط کتاب بخونه، حوصله نداره 2 کلمه حرف بشنوه، حوصله نداره فکر کنه، ذهنشو درگیر کنه، به جای اینکه بره اون زمان خالی داخل متروشو، اون زمان خالی داخل تاکسیشو که ول داره میره، اونو اختصاصش بده به یه مثلا 2 خط کتاب، ترجیح میده که بشینه چه میدونم از این بازیای رنگی رنگی بکنه، نمیدونم چیه. قضاوت نمی‌کنم، ما قبلا توی ویدیوهامون درباره اینکه ذهن آدم‌ها چجوری کار میکنه، چطوری آدمیزاد با اینکه میخواد مثلا ورزش کنه ولی ورزش نمیکنه، تقصیر خودش نیست، تقصیر یه تاریخچه‌ای پشتشه، ذهن آدم، ناخودآگاه آدم، اینا همه روش داره. ما معرفی کردیم که چجوری باهاش مواجه بشیم. آره اصلا قضاوتی نیست، اینا سواله یه جورایی که آیا اصلا آیا اون درسته؟ میگم انقدر این موضوع برای من خاص و ویژه بود، میترسیدم دربارش برنامه بسازم، چون یه جورایی از همین چند جمله قبلم که یه قضاوتی انجام دادم و گفتم که قضاوت نمی‌کنم، میدونی از همین چیزاش میترسیدم. ولی خب اوکی، پاکش نمی‌کنم، میذارمش اینو و فکر می‌کنم که لازمه دیگه، حتما که درباره این چیزا شاید صحبت بشه، حداقل اول برای خود من یه سری داستانا حل بشه، یه سری داستانا اوکی بشه و تا بعد اگر برای شما هم سوالی در این باره وجود داره یا اصلا تا حالا بهش فکر نکردید، الان براتون در واقع طرح شده این مسئله، شاید خوب باشه که بهش فکر کنیم و ببینیم که چجوری هست. خیلی خیلی وسعت داره، خیلی میشه راجبش حرف زد، ولی هی من ذهنم داره میپره این ور اون ور و فکر میکنم که میتونم تا فردا راجبش حرف بزنم به بیشتر حتی. ولی میخوام که ببینم میشه از زوایای دیگه‌ای به این موضوع نگاه کرد، از چه زوایایی میشه نگاه کرد. نمیدونم، یه سری سوالایی مثل این که آیا این حجم اطلاعات، این ماکسیمالیسمی که دنیا رو فرا گرفته و ما رو داره به سمت مینیمالیسمی که معنای اشتباهی داره، برداشت اشتباهی ازش میشه، داره پیش میبره، آیا این اتفاق داره میفته؟ و اگه داره میفته آیا درسته؟
آیا همین باعث نمیشه که ما کم حوصله بشیم، بی‌طاقت بشیم، تحمل نداشته باشیم؟ همون که گفتم اطلاعات اینقدر زیاده ما فرصت نداریم اصلا. یعنی از یه جایی به بعد دیگه دست ما نیست، انقدر عجله کردیم دیگه، افتادیم تو دور و صبر نمی‌کنیم اصلا وایسیم ببینیم که چه خبره، چه اتفاقی داره میفته. انقدر اطلاعات داره همینطور میاد و یادمون میره. یه مثال خیلی کوچیک، برید سیو مسیج، سیوهای اینستاگرامتون رو چک کنید، همین ببینید چقدر سیو کردید ویدیو که اون 100 سال پیش اصلا نگاه هم نکردید بهشون. نهایت لطفی که به خودمون میکنیم سیو کردن یه سری مطالب و یه سری پستای اینستاگرامی و یه سری پستای تلگرامی و توی سیو مسیجامونه که هیچ وقت بهشون سر نمیزنیم. خودم اینجوری اما نمیخوام، دارم میگم که چرا اینجوریه، چه اتفاقی داره میفته. با وجود اینکه هممون دنبال پیشروی هستیم، هممون دنبال توسعه فردیم، هممون دنبال اینیم که خوب باشه همین چی دیگه، ولی قدم‌های کمی براش برمی‌داریم، گول میزنیم خودمونو بیشتر مواقع. این گول زدن هم هست، مثلا همین سیو کردن و اینا گول زدنه دیگه، گول زدنه. نمیدونم، امیدوارم که یه اتفاقی بیفته با این داستان. نمیدونم، امیدوارم که به جای بهتری بره. من خیلی امیدی ندارم به این که قراره این موضوع اوکی بشه، سرعت بیاد پایین و مثلا همه خیلی اوکی بشنن مثلا 1000 صفحه کتاب بخونن با حوصله. به هر حال سرعت تکنولوژی و شرایط زندگی آدم‌ها و همه اینا هست دیگه. میگم توی بحث قضاوت که وارد میشه آدم میبینه که خب خیلی جاها آدم‌ها تقصیر خودشون نیست، ولی خیلی جاها هم هست، خیلی جاها هم نه که تقصیرشون باشه، خیلی جاها دخیل هستن. به هر حال مراقب خودتون باشید، بنویسید لطفاً برامون راجع به این موضوع، خیلی مهمه، خیلی شاید اصلا خیلی بهش پرداختیم اگه ببینیم که داره بازتر میشه و جالب میشه این داستان، بیشتر از این که توی ذهن خودمون بهش بپردازیم و بهش فکر کنیم، عمومی ترش کنیم، بیشتر راجع بهش برنامه بسازیم. مراقب خودتون باشید، دوستتون داشتم.